Bonjour, bonjour et bienvenue sur une nouvelle vidéo de la chaîne Learn and Enjoy avec moi غزاله. سلام دوستای عزیز، به یک ویدیو دیگه از چنل Learn and Enjoy همراه با من غزاله خوش اومدید. Aujourd'hui, nous allons apprendre ensemble les pronoms relatifs composés. امروز میخوایم بریم سراغ حروف ربط، اما حروف ربط مرکب. Mais avant de se lancer dans le vif du sujet, n'oubliez pas de vous abonner ici et cliquez sur la clochette. Suivez-moi. Alors, aujourd'hui, on va parler des pronoms relatifs composés. امروز میخوایم در مورد حروف ربط مرکب با هم دیگه صحبت بکنیم. اما قبل از اینکه بریم سراغ مبحث اصلی خودمون، لازمه که یادآوری بکنم بچه‌ها مبحث پرونوم رلاتیف سامپل که همون کی، که، او و دون باشن قبلا کار شده. یعنی لینکش رو براتون میذاریم. قبل از اینکه ویدیو امروز رو تماشا بکنید برید و مبحث پرونوم رلاتیف سامپل رو یه مرور بکنید تا جزئیاتش و نکاتش یادتون بیاد. Bon, voyons ici les formes composées. حالا بریم سراغش اشکال مرکب حروف ربط. همونطور که میبینید توی این جدول طبقه بندی شده masculin singulier, masculin pluriel, féminin singulier و féminin pluriel براتون پرونوم رلاتیف ها رو آوردیم. masculin singulier c'est lequel. اگر که شما دو تا جمله داشته باشید و در واقع بخواید اسمی رو جایگزین بکنید که مسکولن و سنگولی یعنی مذکر و مفرد هست، با لوکل میتونید این کار رو انجام بدید. دو تیکه جمله رو به هم دیگه ربط بدید. وقتی که پلوریل باشه لکل، وقتی که فمینین سنگولیه باشه مؤنث و در واقع مفرد باشه لکل، و وقتی که پلوریل باشه جمع باشه لکل. توی این جدول کلیتش رو شما میبینید. وقتی که ما پرپوزیسیونی در جملمون داشته باشیم و کلمه‌ای که میخواد جایگزین بشه، یا در واقع کلمه‌ای که توی جمله دوم وجود داره و میخواد حذف بشه همراه با یک پرپوزیسیون باشه، این پرپوزیسیون ها به حروف ربط ما اضافه میشن. A plus le c'est auquel, de plus lequel c'est duquel و همینجوری الی آخر. A plus les auquel, A plus laquelle à laquelle و A plus lesquels اوکل. همونطور که میبینید یک مثال براتون اومده دوکل، دکل، دولکل و دکل. یه سری پرپوزیسیون های دیگه هم هست مثل avec، par یا vers که با هر کدوم از این پرونوم رلاتیف های کمپوزه استفاده میشه. par lequel، avec lequel، vers laquelle ou par lequel. یک سری پرونوم رلاتیف های اندفینی هم داریم مثل کی، که، ce soit، هر چی که حالا باشه، هر چی که بشه، کی که، quoi que ce soit، هر چی که در واقع بشه، quoi que، quoiconque و ce que، اون چیزی که، یا در واقع اون چه که. اینا در واقع اندفینی هستن چون مرجعشون مشخص نیست. معلوم نیست که به چه چیزی برمیگردن، به چه کلمه‌ای برمیگردن. توی قسمت بعدی میخوایم یه سری مثال ببینیم که به کمک این پرونوم رلاتیف های کمپوزه نوشته شدن. Alors, comme vous voyez ici, dans ce tableau, il y a des prépositions, ainsi que à, de, avec, sans, pour, par, dans et sur, ou près, à côté, à cause. Les locutions prépositions. Bon, حالا همونطور که تو این جدول میبینید بچه ها، قسمت اول براتون یه لیستی از حروف اضافه رو آوردیم. این حروف اضافه به سر این پرونوم رلاتیف کمپوزه ها در واقع میشینن، قرار میگیرن و
یا شکلش رو تغییر میدن یا بدون تغییر باقی میمونه و در نهایت ادامه ما جمله رو خواهیم داشت. Par exemple, à plus lequel auquel, à plus laquelle à laquelle, à plus lesquels auquel, de plus auquel, lequel duquel, de plus laquelle de laquelle, de plus lesquels desquels, avec, sans, pour, par, dans, plus lequel, laquelle, lesquels, et finalement près duquel, à côté de laquelle, à cause desquels. خب این میشه ساختار. همونطور که دقت کردید یه تفاوت بنیادی قسمت اول و قسمت دوم، این ستون اول و ستون دوم با هم دیگه دارن. personne ou chose ou personne. ما اومدیم و در واقع توی این جدول پرسون یا شوز رو از پرسون en fait seul جدا کردیم. یعنی چی؟ یعنی گاهی وقتا اوکل به جای پرسون یا در واقع شوز میشینه، ولی اکی که تقریبا شبیه اوکل هست هیچ وقت به جای شوز نمیشینه. دوکل هم همینطور، دولکل، دکل هم همینطور. وقتی که به جای میتونن در واقع به جای شوز یا پرسون بشینن، ولی دوکی نمیتونه بشینه. برای avec sans، برای این پرپوزیشن هم همینطور، avec sans pour par dans ou bien sûr. این امکان وجود داره که به جای پرسون یا شوز بشینن. pour par exemple laquelle ou pour lesquels. اگر که فقط اون در واقع پرسون مد نظر باشه avec qui، par qui، sans qui استفاده میشه. برای près، à côté، à cause هم همینطور. وقتی که در واقع ما پرسون داریم حتما près de qui، à côté de qui و à cause de qui باید باشه. تو قسمت بعدی برای همه اینها مثال میبینیم و توی مثال بررسی بیشتری میکنیم تا واضح تر بشه. Alors, analysons quelques exemples ensemble. حالا بریم سراغ چند تا مثال. من اومدم براتون پرپوزیشن آ رو انتخاب کردم به عنوان مثال. auquel، auquel pluriel et à laquelle. و تو قسمت بعدی هم شما میبینید که avec داریم، avec par exemple lequel، chez lequel، sur lequel یا laquelle فرقی نمیکنه. این چند تا رو من به عنوان مثال آوردم تا با هم دیگه آنالیز بکنیم، ببینیم که چجوری این پرونوم رلاتیو کمپوزه ها رو توی جمله استفاده میکنیم و چی رو به چی وصل میکنن. Exemple. Voici la personne à laquelle ou à qui je me suis adressé. خب اگه یادتون باشه گفته بودم که laquelle به جای پرسون و شوز میشینه. اینجا به جای پرسون نشسته کی. به خاطر همینه که من میتونم اکی هم استفاده کنم به جای اکل، یعنی بگم voici la personne à qui je me suis adressé. ایناهاش اون آدمی که من خطاب قرارش داده بودم. à laquelle je me suis adressé ou à qui je me suis adressé. Un autre exemple, c'est un bruit auquel on s'habitue. خب همونطور که میبینید اینجا ما ابرویر داریم که یک شوز محسوب میشه و نه پرسون. بنابراین من نمیتونم بگم c'est un bruit à qui on s'habitue. non. auquel on s'habitue. این صداییه یا نویزیه که بهش آدم عادت میکنه. c'est un bruit auquel on s'habitue. Exemple, ce sont des problèmes auxquels je m'intéresse. خب بازم اینجا کلمه des problèmes که در واقع اوکل پرونوم رلاتیف ما جایگزین دی پروبلم شده یک شوز محسوب میشه و نه پرسون. آدم نیست، جاندار نیست. بنابراین من نمیتونم بگم ce sont des problèmes à qui یا à quoi à qui je m'intéresse، ولی à quoi میتونم بگم. ولی برای اینکه دقت بیشتری داشته باشیم، اوکل چون نشون میده که جمع مؤنث هست کلمه، جمع مذکر هست کلمه، بنابراین جزئیاتش بیشتره. سوسونده پروبلم اینا مشکلاتی هستن، مسائلی هستن که من بهشون علاقه‌مندم. اوکل je m'intéresse.
Je m'intéresse, c'est un verbe pronominal. این یه فعل پرونومینال بوده. پرپوزیسیون حرف اضافه که این فعل میگیره ا هست. بنابراین je m'intéresse à quelque chose بوده. je m'intéresse au problème بوده که وقتی که من au problème را از جمله دوم حذف کردم ا را باید به سر اون پرونوم relatif در واقع منتخبم بذارم. Bon, le pronom relatif est complément d'un verbe qui se construit avec la préposition a. همونطور که میبینید در واقع پرونوم relatif ها در واقع یک کمپلمان دو دن وربی هست، یک متمم فعلی هست که به کمک پرپوزیسیون ا ساخته میشه. چون میبینید ce sont des problèmes auquel je m'intéresse. s'intéresser à یک فعلی بوده که پرپوزیسیون لازم داشته، یا s'habituer à quelque chose فعلی بوده که پرپوزیسیون لازم داره، s'adresser à quelqu'un بازم یه فعلی بوده که پرپوزیسیون لازم داره. بنابراین به یک متمم احتیاج دارن و در واقع متمم که حذف میشه پرپوزیسیون به سر پرونوم relatif میاد. مثال های بعدی با avec, lequel, devant lequel, pour lequel هستن. exemple la plume avec laquelle il écrit. حالا ادامه داره معمولا این جمله. مداد یا قلمی که قلمی که به کمکش یا باهاش می نویسه مثلا قرمزه یا مثلا از جنس پره، از جنس نی هست. La plume avec laquelle il écrit avec la plume. خب می‌بینید که در واقع اینجا avec به سر پرونوم relatif composé ما اومده. Les gens, exemple, les gens chez lesquels nous allons sont très gentils. ببینید اینجا les gens کلمه تکرار شونده من در جمله بعدی که اینجا ادغام شدن دو جمله با هم دیگه، یک جاندار هست در واقع پرسون هست les gens. بنابراین من میتونم به جای chez lesquels از chez qui استفاده کنم. chez lesquels nous allons sont très gentils. آدمایی که میریم پیششون، میریم دیدنشون، در واقع دیدارشون بسیار مهربون هستند. exemple, le fauteuil dans lequel elle est assise est très confortable. اون مبلی که توش نشسته در واقع روش نشسته به فارسی بسیار راحت هست. dans lequel elle est assise dans le fauteuil. اینجا در واقع lequel جایگزین همون le fauteuil میشه که در جمله دومی که اینجا ادغام شده اومده بوده. les candidats Un autre exemple, les candidats pour lesquels ils ont voté sont très engagés. حالا اشخاصی که در واقع کاندیداهای نامزدهایی که pour lesquels ils ont voté یا pour qui ils ont voté، چون کاندیدا نامزد هم باز هم یک در واقع شخص محسوب میشه، کسایی که نامزدهایی که براشون رای داده بودن خیلی فعال هستن sont très engagés. Exemple, les amis sur lesquels on peut compter sont de vrais trésors. حالا اینجا همینطور sur qui on peut compter، چون که les amis در واقع من میتونم به دوستام اعتماد کنم، دوستایی که من میتونم روشون حساب باز بکنم در واقع مثل یک گنج واقعی هستن. les amis sur qui یا sur lesquels. چرا تونستم sur qui استفاده کنم؟ چون که امی یک شخص هست، پرسون محسوب میشه. همونطور که میبینید on emploie normalement le pronom lequel combiné avec une préposition. lequel به تنهایی ندیدیم، معمولا همراه با یک پرپوزیسیون، حالا à یا de یا devant، dans، chez، sur بوده و در جمله استفاده شده. اینم از مثال های این بخش. Et voilà, notre vidéo c'est fini et j'espère que vous l'avez aimé. خب اینم از ویدیوی دیگه تموم شد. امیدوارم که براتون کاربردی بوده باشه و لذت برده باشید. یادتون نره که تمرینای آخر رو حل بکنید و جوابش رو توی ویدیوی بعدی ببینید. برای ما کامنت بذارید، با اشتیاق میخونیم و ما رو در شبکه‌های اجتماعی فالو کنید و به دوستاتون معرفی کنید. تا ویدیوی بعدی، au revoir.